توم. صبح بخیر استادان. بهی قسمت جدید خوش آمدید. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. دیروز سهامها رشد کردن. سهام تکنولوژی گوگل از 2 هفته پیش که خریدیم الان 22% رشد کرده. بیت کوین داره میره بالا. معاملاتم روی بیت کوین عالی. میریم سراغ بیت کوین و بعد تسلا رو بررسی میکنم. تسلا تازه گزارش درآمدش رو منتشر کرد. درآمدش بد نبود. یکم رفت بالا بعد برگشت پایین. تسلا خبر خاصی نداره. نسبت پی ای خیلی بلاست. با نسبت پی ای 370 قیمت 370 برابر درآمد سالانه ارزش گذاری شده. یعنی 370 سال طول میکشه تا قیمت جبران بشه. با چنین ارزشی باید رشد درآمد سالانه خیلی بالایی داشته باشی. و این رشد یکم متوقف شده. چند فصل اخیر حدود 20 میلیارد ثابت مونده. پس در هر فصل که هنوز هم عالی تقریبا 180 میلیارد در سال ولی نسبت 370 پی ای رو توجیه نمیکنه. و به همین دلیل سهام حرکت نمیکند یا حتی کاهش می‌یابد. حالا میریم سراغ بیت کوین، اتریوم، تسلا و سهام های تکنولوژی. دکمه و اشتراک و لایک رو فراموش نکنید. من بیت کوین، تسلا و گوگل رو بررسی میکنم. میتونید تفاوت رو در نسبت پی ای ببینید که دارم میگم. اما اثبات های اپتیمیست در راه. رباتاکسی های تسلا هم در راه. اما باید تا الان رشد درآمد بزرگی میدیدیم که نسبت پی 370 رو توجیه کنه. اگر از من پول دراوردید بازاریاب های شبکه های اجتماعی استخدام کنید، پیام صلح بدید و از طبیعت و حیوانات محافظت کنید. بریم سراغ تحلیل تکنیکال بیت کوین. الان میریم سراغ تکنیکال. میبینید یونی 1.6% رشد داشته مرتب شده بر اساس درصد. طلا کمی افت داشت. نفت 3% رشد کرد. اپل 2.6% رشد داشت. بیت کوین 2.5% رشد کرد. گوگل 2.2% رشد داشت. یکیشون بزرگترین دارایی من گوگل. اتریوم 2.1% رشد کرد. این 2.2% خیلی زیاده. اگر سرمایه زیادی داشته باشید میتونه پول خوبی باشه. 2% آمازون 1.8% کل ارزش بازار. انویدیا 1.3% بالا رفته. دومین دارایی بزرگم تسلا. شروع کردم موقعیت بیت کوین 28200. میریم سراغ تحلیل تکنیکال روزانه. الان نقطه خیلی مهمی. این چند روز و هفته برای بیت کوین خیلی حیاتی. هنوز توی پرچم نزولی و میبینید اینجا الگوی مشابهی روی بیت کوین هفتگی داشتیم. وقتی دور 100,000 بودیم میبینید یه فرکتال مشابه اینجا و همینجا داریم و این یه پرچم نزولی. پس باید ببینیم بیت کوین بالای این پرچم نزولی رو میشکنه. این خیلی مهمه. اگر این پرچم نزولی ادامه پیدا کن ممکن هو بریم پایین تا 28,000. به نظرم بعیده با این همو فشار خرید. سیلور هفته پیش 2 میلیارد خریدارای بیت کوین دارن میان توی استوکاستیک هفتگی. میبینید استوکاستیک داره بالا میره و من همون موقع خریدم که اینجا توی استوکاستیک هفتگی پایین بود. من وقتی 126,000 بود اینجا توی استوکاستیک اشباع خرید فروختم و این اصلی ترین اندیکاتور هو که باید روی هر دارایی استفاده کنید، مخصوصا دارایی هایی که حجم دارن. باید این اندیکاتور رو روی استوکاستیک هفتگی یاد بگیرید. توی دورو مستر کریپتو بهتون یاد میدم. اندیکاتور بیت کوین توی 126,000 سیگنال فروش داد و الان سیگنال خرید داده. الان برید jamescryptoguru.com. بیاید نزدیکتر بریم به تایم روزانه. میبینید که ما توی یه نقطه خیلی مهم برای بیت کوین هستیم. همون فرکتالی که اینجا بود وقتی بیت کوین 22% اصلاح کرد. الان میبینید که یه فرکتال خیلی مشابه داریم و اگه با این خطوط زرد بکشمش واضحتر میتونید ببینیدش. این خطوط روند میبینید یه فرکتال خیلی مشابه داره و شکل میگیره و اگه ازش خارج نشیم ممکنه یه پرچم نزولی باشه دقیقاً مثل همونی که اینجا داشتیم. ولی ببین میبینی که این یکی سقف های پایین تری زده ولی الگوی خیلی مشابهی داره. اون یکی بیشتر شبیه پرچم نزولی اون بالایی چون اون فشرده میشه شبیه یه گوه سعودی انجوریست. انا یه گوه سعودی. پس اینجوری قیمت اینجوری رشد میکنه و بعد میشکنه پایین. پس میبینید این بیشتر شبیه یه گوه سعودی. این یکی شبیه یه کانال موازی متقارنه. اینجا میبینید این بیشتر شبیه یه کاناله ولی هنوز ممکنه یه پرچم خرسی باشه. پس باید ببینیم اینجا بشکنه بیرون. روزها و هفته های خیلی مهمی برای بیت کوین در نمودار. روزانه ما واقعا یه محرک میخوایم. پس اینجا میبینیم که
الان اشباع خریده بهترین نشونه نیست معمولا وقتی اینجوری اشباع خرید میشه یه اصلاح میگیریم میبینید اینجا وقتی اشباع خرید بود اصلاح کرد وقتی اشباع خرید بود وقت خرید بود اینجا وقتی اشباع خرید بود آن موقع بود که پرچم خرسی شکست و بعد اینجا اصلاح کرد بعد پرچم خرسی شکست پس باید اینجا ببینیم که در نمودار روزانه فشار بیاره بیرون در تایم 4 ساعته دقيقة روي خط روند وبرچم نزولي مقاومة ميكينو اگه هنوز معاملو نگرفتي من ميگيرم دقيقة همونجا که حمایت بود نگه میدارم و اونو تا سقف تاریخی یا مقاومت بزرگ 100,000 میبرم توی این معامله اگه بشکنه اگه برگرده پایین این معامله رو در 70 فعال میکنم حد ضرر 29 سود 30 نسبت ریسک بهریوارد $1,000 برای کسب $30,000 بدون احرم که جای دنیا میتونی $1,000 ریسک کنیتا $30,000 دیراوری 30 برابر پولت $1,000 برای کسب 30,000 با احرم 10 برابر میشه 300,000 این اصلی ترین معامل های هست که روی بیت کوین میگیرم یه سفارش خرید هم میذارم اینجا دارو یه فرمیشن شکل میگیره یه حمایت داره در 13,000 شکل میگیره منطقو خرید جدید بلکو ومن الان توی معاملات بیت کوین دیروزم $4,000 سود داد که عالیه معامله بیت کوینم 4,000 تقریبا $5,000 سود چند روز پیش بازش کردم معامله بیت کوین رو 20 آوریل باز کردم و الان 23 آوریل یعنی 3 روز پیش بیت کوین $5,000 سود داشت اتریوم هم $1,500 سود بعدش سفارشای دیگه هم پایین تره به 72,000 70 تریٹ و اتریوم 2100 2000 1900 1800 1700 که عالی این بیت کوینو بریم سراغ تسلا بعد از گزارش درآمد چون راستش تو پری مارکت و پست مارکت افت داشت 5% بالا رفت ظاهرا یه جهش داشت و بعد دوباره ریخت پایین من همیشو سهام رو هفتگی چک میکنم و تو نمودار هفتگی میبینی دقیقا من اون سقف تاریخی تسلا رو گفته بودم بهم 32% اصلاح داشت و میبینی دقیقا همون مقاومت این گوه سعودی بزرگه یه گوه سعودی خیلی بزرگ ولی بیشتر شبیه یه مشکو که داره شکل میگیره ولی میبینی که دقیقا همینجا مقاومت خورده پس احتمالا اقوانشینی به 360 350 و بعد باید نگه داره اگه نگه نداره حمایت اصلی 285 حصد پس میبینی همو خطوط حمایت و سفارشام که پله پایینه سفارش هایی در 302 233 133 دارم و در 370 336 خریدم یکی از سفارش هم اینجا فعال شد و حدود 10% یعنی 20 یا 30% از سهام تسلام رو خریدم بعد سفارش های بیشتری هم پایین تر گذاشتم حدود 18% از کف بالا اومد و یک کم اصلاح کرد ولی باز هم نسبت بی تسلا خیلی بالاست 21% اینجا میبینید نسبت بی 350 برابر نسبت قیمت به درآمد الان نشونتون میدم منظورم چی میبینید که درآمد شون رو اعلام کردن 22 میلیارد برای این سهمه اینجا میبینید اخبار گزارش درآمد سهمه اول 2022 تسلا 22 میلیارد درآمد 15 سے 76 نسبت به سال قبل کی انتظار نمیرفت تسلا انتظار تولید انبوه سایبر کب سمی مگاپک در 2026 دارند محصولات زیادی در راه است نگرانی از کپیبرداری برای اپتیموس تأخیر همون جایی که نشونش میدن پنهانش میکنن تا زمان ارزه قراره هو از طرف انتل استفاده کنن میتونی هم خبره رو ببینی تسلا 21% جهش کرد حالا بیا با گوگل مقایسه کنیم خب بیا با گوگل مقایسه کنیم میدونی تسلا 22 میلیارد درآمد دارو گوگل 2% از وقتی خریدیم بالا اومده چند هفته پیش خریدیم 2 هفته پیش 22% رشد کرده 22% تو 3 هفته اگه با کف تعرفه های آوریل با من خریده باشی خریدیم سقف رو فروختیم و بعد تو ریزش خریدیم اما از کف تعرفه های آوریل دقیقا همون پست رو انتخاب کردم پست های دارم که دقیقا کف تعرفه آوریل رو خریدم 139 پس سود مرکب عظیم 139 سقف رو فروختم میانگین هزینه دلاری ریزش رو خریدم کاملا دوباره وارد شدم دوباره 277 و حالا 22 بالا آمدیم پس سودها رو ترکیب میکنیم که عالی
22% تو سه هفته و اینجا تو اکس من رو میبینید 108,300 فالور میبینید 20 به علاوه 22 رو سهام گوگل تو سه هفته سهام گوگل بیشتر خریدم بیشتر اضافه کردم سفارش دادم 268 و حالا 22% بالا آمدیم از 268 اینجا 22 کا فوق العاده است و حالا گوگل داره میره سمت رکورد تاریخی دوباره نسبت پی آی بیش از حد خریده شده گزارش درآمد چون 29 اوریل منتشر میشه پس گزارش درآمد هفته و بعد میاد فکر میکنم درآمد خفنی دارن درآمد خفن فکر میکنم تو این گزارش 29 اوریل درآمد عظیمی دارن 106 میلیارد دلار 123 دلار گزارش درآمد چون 29 اوریل میاد فکر میکنم درآمد عظیمی دارن و داره میره سمت رکورد تاریخی و اگه نگاه کنید به نسبت پی آی گوگل 30 برابر نسبت پی آی یعنی قیمت 30 سال جلوتر از درآمد شون و 30 سال از درآمد شون طول میکشه و تابع قیمت شون برسه نسبت طلای وارن بافت 20 برابر پی ای حسٹ این 30 برابر ہو کے عالی درآمد سالانہ گوگل رو ببینید 400 میلیارد سود 132 میلیارد 339 میلیارد سود 100 میلیارد رشد عظیم درآمد و سودشون رو میبینید ببینیم این گزارش سود سهم گوگل رو بھی سقف جدید میرسونو یانا در نمودار هفتگی دارو بالا میره البته دارو اشباع خرید میشه در نمودار ماهانه هم دارو بالا میپیچه در هفتگی الان اشباع خرید شده ولی گوگل معمولا مدت طولانی اشباع میمونه دفعه قبل كيف تعرفه أوريل بود بعد از جوين 2025 تا جانوي 2026 6 ماه اشباع بود فکر میکنم با هوش مصنوعی و همه چیزی که ساختن سود فوق‌العاده‌های گزارش بدن در نمودار روزانه گوگل یہ پرچم سعودی داره شکل میگیری بازگشت وی شکل مقاومت در تایم فریم 4 ساعت اهلیت داره دیونهوار بالا میری این اپدیت های من از بازاره همچنین به گروه تریدر های الیت پلاس یای بپیوندید ما 177 عضو اینجا داریم گوگل جمینائی 3.8 برو روی بیت کوین لانگ رفت میبینید که لانگ زدہ با تارگت های 80 کی 48 کی حتیبہ اہداف 80,000 28,000 باید تو آن کرو ثبت نام کنی آن ویکس رو وہ بعد بھی آن کرو وی آئی پی بپیوندی وہ ہم لین کھا پائینا بائی بیت بونس 30,000 صرافی اصلی کم ترین کارمزد بہترین نقدینگی ویکس بونس $200 ثبت نام بدون احراز هویت صرافی جهانی و بپیوندید بهگرو معامل هگران حرفهای که میتونید چت جی پی تی 5.4 جمینای 3.1 اوپوس 4.6 رو ببینید یا با معامل هگران حرفهای معاملو کنید همه لینکها پایین توضیحاتو و دوروها رو بگذرونید تا همه اینا رو یاد بگیرید و میتونید چندتا اس سودهای شاگرد هم رو ببینید دورا مستر رو تو یه روز تموم کردی این یکی رو تازگی خوندم و میتونید کامنتهای خیلی از افراد رو در طول این سال ببینید که واقعا عالیه 25,000 درآمد 10,000 امرو رسوندم بھی 35,000 هزاران کامنت مثل این از شاگرد هم دارم که واقعا فوق العاده است هم بپیوندید به اون تلگرام بپیوندید با اونا شروع کنید به یادگیری و من فردا کامنتها رو میخونم هم دکمو سابسکرایب رو بزنید لایک رو بزنید و زنگ رو فعال کنید و دوباره اگه از من پول در میارید بازاریابی شبکه‌های اجتماعی استخدام کنید پیام‌های صلح رو منتشر کنید همتون رو دوست دارم روز علی داشته باشید تبریک به گوگل تبریک به انویدیا بلا 2 هفته گذشته 20% سود عظیم روی کل سبت سامون روی هم سهام‌های اصلی کا خریدیم الان بزرگترین دارایی هم به ترتیب اینان گوگل انویدیا اپل دارم تو تسلا موقعیت میسازیم تو بیتکوین موقعیت میسازیم ایتریوم دارم یونی دارم و سرمایه گذاری های اولی هم تو اوپن آی ایکس آی و همو اینا وهنوز همو سرمایه گذاری های اولیک وین هم رو دارم هیچ دوم رو نفروختم میخوام نگشون دارم تابع اوج برسن و تو یه سعود بفروشم دوستتون دارم روز علی داشته باشید هیچ دوم از اینا مشاوره و مالی نیست باید خودتون تصمیم بگیرید میخوام یاد بگیرید چطور ماهیگیری کنید وقتی کنار دریا هستیم 1 2 3 میخوام یاد بگیرید با من ماهیگیری کنید و از اون پول برای کم که به دنیا کم که به خانوادهتون مراقبت از خانوادهتون و داشتن یه زندگی پر برکت استفاده کنید فقط به چیزی فکر کن که میخوای اتفاق بیفته هر بار خودت رو گیر کردی که به چیزی فکر میکنی که نمیخوای اتفاق
بیفتة وایسا بفهم داری اون رو تو زندگی جذب میکنی و فقط به چیزی فکر کن که میخوای اتفاق بیفته روز عالی داشته باش هم تون رو دوست دارم فردا دوباره هم میبینم تون